بسم الله الرحمن الرحیم. حمیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. حامیم. تنزیل الكتاب من الله العزیز الحکیم. نازل کردن این کتاب از جانب خداوند شکست ناپذیر و حکیم است. این فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین. به راستی که در آسمان ها و زمین نشانه‌هایی برای مؤمنان وجود دارد. و فی خلقکم و ما یبث من دابة آیات لقوم یوقنون. و در آفرینش شما و جنبندگانی که در زمین پراکنده است نشانه‌هایی برای اهل یقین وجود دارد. و اختلاف اللیل و النهار و ما انزل الله من السماء من رزق فأحیا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. و نیز در گردش پیاپی شب و روز و در رزق و روزی که خدا به صورت باران از آسمان فرو می‌فرستد و بدین وسیله زمین را پس از مرگش زنده می‌کند و در تغییر جهت دادن بادها نشانه‌هایی برای افرادی است که عقل خیش را به کار می‌گیرند. تلك آیات الله نتلوها علیک بالحق فبأی حدیث بعد الله و آیاته یؤمنون. این نشانه‌های خداست که بر تو می‌خوانیم در حالی که سراسر حق و حقیقت است. اگر به اینها ایمان نیاورند پس به کدام سخن پس از سخن خدا و بیان نشانه‌هایش ایمان می‌آورند؟ ویل لکل افاک اثیم. وای بر هر دروغ پرداز گنهکار. یسمع آیات الله تتلا علیه ثم یصر مستکبرا کأن لم یسمعها فبشره بعذاب علیم. که آیات خدا را که بر او خوانده می شود می شنود ولی باز هم با تکبر بر کفر و گناه خود پافشاری می کند چنان که گویی اصلاً آن را نشنیده است. پس او را به عذابی دردناک بشارت ده. و اذا علم من آیاتنا شیئا اتخذها هزوا اولئک لهم عذاب مهین. هنگامی که به چیزی از آیات ما آگاهی پیدا کند آن را به مسخره میگیرد. آنان عذابی خار کننده و ذلتبار خواهند داشت. من ورائهم جهنم ولا یغنی عنهم ما کسبوا شیئا ولا ما اتخذوا من دون الله اولیاء ولهم عذاب عظیم. پیش رویشان دوزخ است و نه آنچه از مال و ثروت دنیا به دست آورده‌اند و نه آنچه به جای خدا سرپرستان خود اختیار کرده اند چیزی از عذاب خدا را از آنان دفع نمی کند و عذابی بزرگ خواهند داشت. هذا هدى والذین كفروا بآیات ربهم لهم عذاب من رجز علیم. این قرآن هدایت است و کسانی که آیات و نشانه‌های پروردگارشان را انکار می‌کنند عذابی دردناک خواهند داشت، عذابی بسیار سخت.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الله کسی است که دریا را در جهت منافع و کمال شما رام و مسخر کرد تا به فرمان او کشتی‌ها در آن حرکت کنند و تا شما از فضل و روزی او طلب کنید و باشد که شما شکر کنید. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. و آنچه را که در آسمان ها و زمین است در جهت منافع و کمال شما رام و مسخر کرد، در حالی که همگی از جانب اوست. به راستی که در این پدیده نشانه‌هایی برای اهل اندیشه و فکر وجود دارد. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. به مؤمنان بگو از کنار یاوه‌گویی‌های کسانی که انتظار فرارسیدن روزهای غلبه فرمان خداوند را ندارند بگذرند و با آنان درگیر نشوند و بحث و جدل نکنند تا خداوند خود قومی بی مقدار را به سزای اعمالی که به دست آوردند جزا دهد. من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها ثم الى ربكم ترجعون. هر کس که کار نیکی کند به سود خودش کرده و هر کس که بدی کند به ضرر خودش کرده است. سپس برای محاسبه و جزا به پیشگاه پروردگارتان بازگردانده می‌شوید. ولقد آتینا بنی اسرائیل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطیبات وفضلناهم علی العالمین. به راستی که به بنی اسرائیل کتاب آسمانی و ابزار داوری میان مردم و نبوت دادیم و از چیزهای پاکیزه به آنان روزی دادیم و آنان را بر جهانیان عصر خودشان برتری بخشیدیم. و آتیناهم بینات من الامر فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. و درباره امر دین دلایلی روشن به آنان عطا کردیم. پس ایشان تنها پس از به دست آوردن علم و آگاهی از حقیقت به سبب ستم و حسادتی که بینشان بود درباره دین دچار اختلاف شدند. پروردگار تو در روز قیامت درباره آنچه پیوسته با هم اختلاف داشتند داوری خواهد کرد. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. سپس تو را بر راه و روشی خاص از امر دین قرار دادیم، بنابراین پیرو آن باش و از هوا و هوس کسانی که نمیدانند پیروی مکن. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. زیرا آنان هیچ چیز از عذاب خدا را نمیتوانند از تو دفع کنند و ستمکاران دوست و یاور یکدیگرند و خداوند سرپرست افراد با تقواست.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم یوقنون. این قرآن برای مردم دلایلی روشن و برای اهل یقین هدایت و رحمت است. ام حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. آیا کسانی که مرتکب کارهای ناشایست شدند میپندارند که آنان را مانند کسانی قرار میدهیم که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند به طوری که زندگی و مرگشان یکسان باشد؟ چه قضاوت بدی دارند. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. چطور چنین چیزی امکان دارد؟ حالان که خدا آسمانها و زمین را هدفمند آفریده است و نتیجه این آفرینش چنین خواهد شد که همگان در برابر کارهایشان جزا خواهند دید و مورد ستم قرار نمیگیرند. افرأیت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله افلا تذكرون. آیا توجه کرده‌ای به کسی که معبود خود را هوا و هوسش قرار داده و خداوند او را به سزای کفر و تکذیبش گمراه کرده است؟ در حالی که آن شخص به خوبی از راه حق و باطل آگاه است و خدا بر گوش و دلش مهر نهاده و بر چشمش پرده‌ای افکنده است. پس بعد از خدا چه کسی او را هدایت می کند؟ آیا پند نمی گیرید؟ وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. گفتند زندگی فقط همین زندگی دنیایی ماست. میمیریم و زنده میشویم و فقط گردش روزگار است که ما را نابود می کند، نه آفریدگاری که شما می گویید. در این باره هیچ علمی ندارند و فقط حدس و گمان می زنند. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. هنگامی که آیات ما در حالی که روشن و واضح است بر آنان خوانده می شود، تنها دلیلشان این است که بگویند اگر راست میگویید پدران ما را نزد ما بیاورید. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. بگو خدا شما را زنده می کند و شما را میراند. آنگاه شما را در عالم برزخ تا روز قیامت که هیچ تردیدی در آن نیست گرد می آورد، ولی بیشتر مردم نمی دانند. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. فرمان روایی آسمان ها و زمین فقط برای خداست و روزی که قیامت برپا شود کسانی که ادعاهای باطل و بی اساس می کردند در آن روز زیانکار خواهند شد.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. در آن روز می‌بینی که هر امتی با تواضع و فروتنی دو زانو در پیشگاه خداوند حاکم نشستند و در انتظار قضاوت او به سر میبرند و هر امتی به نامه اعمال خود فراخوانده می شود و با آنان میگویند امروز آنچه را میکردید به عنوان جزا دریافت خواهید کرد. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. این کتاب ماست که بر ضد شما گواهی می‌دهد در حالی که سراسر حق است، زیرا ما همواره امر می‌کردیم که از آنچه شما انجام می‌دادید نسخه‌ای ثبت کنند. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. اما کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند، پروردگارشان آنان را در رحمت خود وارد می کند. این همان نجات و پیروزی آشکار است. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا أَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاسْتَكْبَرْتُمْ وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ. اما به کسانی که کفر ورزیدند گفته می شود مگر آیات من بر شما خوانده نمی شد؟ ولی نتیجه آن همه هشدار این بود که شما تکبر ورزیدید و افرادی گناهکار بودید. وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا قُلْتُم مَّا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ إِن نَّظُنُّ إِلَّا ظَنًّا وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ. هنگامی که گفته میشد وعده خدا حق است و هیچ تردیدی در قیامت وجود ندارد، میگفتید ما نمیدانیم که قیامت چیست. ما در این مورد فقط گمانی ضعیف داریم و برایمان یقین حاصل نشده است. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. در آن روز زشتی‌های اعمالشان برایشان آشکار می شود و عذابی که همواره آن را به مسخره می گرفتند آنان را فرا خواهد گرفت. وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِن نَاصِرِينَ. و با آنان گفته می شود همانطور که شما در دنیا روبرو شدن با این روز را به فراموشی سپردید، ما نیز شما را به فراموشی می سپاریم و جایگاه شما آتش است و شما هیچ یاوری ندارید. ذَلِكُمْ بِأَنَّكُمُ اتَّخَذْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا وَغَرَّتْكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فَالْيَوْمَ لَا يُخْرَجُونَ مِنْهَا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. این عذاب بدان سبب است که شما آیات و نشانه‌های خدا را به مسخره گرفتید و زندگی دنیا شما را فریب داد. پس امروز نه از آن خارج می شوند و نه از آنان خواسته می شود که رضایت الهی را جلب کنند. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمین. پس سپاس و ستایش مخصوص خداست، پروردگار آسمان ها و پروردگار زمین، پروردگار جهانیان.
وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكیم. و فرمانروایی و عظمت در آسمانها و زمین ویژه اوست و فقط او شکست ناپذیر و حکیم است.